که در خونت به روی رفیقات باز باشه همه میان پیشت. در خونت رو به من ببین کیه که در خونت رو میزنه. اونجاست که میفهمی که رفیقت کیه. من رفاقت خیلی کردم، رفیق بازی خیلی کردم. ببین تایمی بودش که تو خونه ما بچه‌ها هر روز می اومدن و میرفتن و مامان من هر روز غذا درست میکرد و هیچی هم نمیگفت. وقتی که من هر 7 روز هفته رفیقام میمدن خونه ما میشستیم، منی که اصلا PS دوست ندارم، PS بازی میکردم باهاشون، یه جا گفتم دیگه نیاید یک نفرشون در خونه منو نظر، فهمیدم که اون رفیق نیست، اون آدم سودجوه. ولی وقتی من میبینم که من مثلا از لحاظ منتالی داغونم ریختم به هم، رفیقم از همه چیزش میزنه، پا میشه میاد برای اینکه من یک شب تنها نمونم، زمانی که من صدام میلرزه رفیقم هرس میخوره که تو چرا صدات داره میلرزه، زمانی که من حالم خوب نیست مثلا رفیقم برای من سوپ میفرسته. ببین این